سلام علیکم، خوشی های زندگی را تمنا می‌سازیم بر تمام یار و برادرایی که ما را میشناسند. لحظه باشه خاطر شما را شاد بگردانیم. معلم طلبه ها را سیرده جمع کنه، هم ساز، هم قصه سلام علیک، هم قصه شناسایی. خانه منصور جان خیکو از شاگرد میخزونه. منصور جان تو گو که آرزوها چیه؟ بعد از ختم مکتب تو باید چی آرزو داشته باشی در دلت؟ معلم جان خیلی هر یک جوان آرزو میکنه، هر یک خواننده آرزو میکنه بعد از ختم مکتب آرزو دارم که معلم جان یک آدم کار کلان شم، زن بگیرم، زنم خانه دری دبدبه داشته باشه، ماشینایی همه خیلی پیش داشته باشه، لباسای قیمتی داشته باشه، ده دندان همه تیلا، دستا تیلا، زندگیم شیرین بگذره. آه پدر مادرت رحمت بشی. خانه مقیم تو بخیر کو تو در دل چه علم داری؟ خیلی هر یک جوان در دل علم داره. معلم جان من میخوام که بعد از کلان شدن، بعد از ختم مکتب افطابوسچی شم، آدما رو ایس اوس ببرم. نه معلم جان من فکر کردم بعد از ختم مکتب میخوام زنی منصور شم. سلام علیکم. در این صبحیدن بر شماها موفقیت تمنا میکنم ای جانب خداوند. وقتی خداوند رضا باشه هر کار میشه. خیلی مکتب سر میشه، استودنتی چیز نیست، استودنتی همه ده معلوم. یه روز معلم سیف میدونه گفته من بود دوشی انژینیرها رو پرور کنم. سلام علیکم طلبه های عزیز. خیلی منصور ایجاد بخیر، کون تبر در ایستال بخیر گو. تو مرا بگو که 2 × 2 چند میشه؟ 2 × 2 معلم 3 میشه. باشی تو بمری انژینر نمیشی. فاروق بخیر ایجاد کو، کون تبر در ایستال بخیر کو. تو مرا بگو 5 × 5 چند میشه؟ 5 × 5 9 میشه معلم. باشی تم بمری انژینر نمیشی. سعید یاوانی خانه بخیر کو. تو مرا بگو 5 × 5 چند میشه؟ 5 × 5 معلم جان 25 میشه. اوه واه انا تو انژینر میشی. میبخشی معلم جان وقت انژینر قتل گایسته کون تا ایستال بردار. میبخشی معلم جان. بیا براتن لوبوی نمودش. اوه سلام علیکم. اکی براتن کپکت سرخ، این سپرتیفیک سرخ. همین پت سوید میشه ده چیکار کنه؟ چی مت ده 1000 سرخ.